همین سه تا سعی کردم خوب باشم تو رابط همه مامان نون کشید. مجدداً خیر مقدم عرض می‌کنیم خدمت همشهریان عزیز و مسافرین گرامی. هنرجویان هنرستان آگر با انواع شیرینی‌ها، کیک‌ها، غذاهای محلی تا فست‌فود از همین حالا و تا ساعت 10 امشب میزبان شما عزیزان خواهند بود. همچنین فروش پیتزای ناپولیتن در 2 طعم پپرونی و مارگاریتا توسط هنرجویان آشپزی هنرستان آگر همچنان ادامه داره. برای میل کردنش میتونید به اطلاع لوزه ما مراجعه کنید. هنرستان آگر از همین حالا و تا ساعت 10 امشب میزبان شما عزیزان خواهند بود. همچنین شما میتونید ما را در اینستاگرام
فقط درگیر بشه. اولش باید سخت کنیم ولی uczuzi. O zaman bir daha. hangi bölgede sıcaklar? رویدنی که کردم حالا بریم یکم این تجاوز کنم 5 دلار من بگم که باشید هر شب من میخوایم اون رو دار آخه قابش هم
نگه مشکی